بسیار ممنونم از این سوال خوب. اجازه بدین قبلش یه نکته رو من یادم رفت بگم. دولت آمریکا شهروندی مضاعف رو یا تابعیت دوگانه رو میپذیره قانونن، یعنی که شما در آمریکا میتونید هم شهروند ایران باشید هم شهروند آمریکا باشید، این رسما پذیرفته شده است. و شما اگر شهروند آمریکا هستین و در آمریکا متولد نشدین، تنها مقامی رو که نمیتونید بهش منصوب بشین ریاست جمهوریه، یعنی تنها مقامی که شرطش تولد در آمریکاست ریاست جمهوریه. غیر از ریاست جمهوری هر کس که شهروند آمریکاست ولو اینکه در کشور دیگری هم به دنیا آمده میتونه به اون مقامات دست پیدا بکنه. مثلا آقای کیسینجر که یکی از مهمترین افراد در سیاست خارجی آمریکا برای چند دهه بود، در آمریکا متولد نشد، شهروند آمریکاست ولی در آمریکا متولد نشد. خانم مادلین آلبرایت وزیر امور خارجه آمریکا بود، در آمریکا متولد نشد. برژینسکی که مشاور امنیت، میخوام بگم کسانی که در سیاست خارجی نقش داشتن. این تصور ما اصلا برای ما ایرانی اصلا غیر قابل تصوره که تصور کنیم یه روز وزیر امور خارجه ما یه نفر باشه که مثلا در عراق متولد شد. ببینید سر قضیه آقای هاشمی شاهرودی چقدر ایرانی ها به این مسئله تولد ایشون در عراق به اصطلاح پرداختن. برای ما قابل قبول نیست که چطور میشه که یه نفر مثلا در کشور دیگه به دنیا اومده. خب این همون چیزی است که مفهوم منافع ملی و تفاوت منافع ملی، تفاوت جامعه دموکراتیک با غیر دموکراتیک، اینا رو تعیین میکنه و نشون میده چقدر تفاوت هست بین یک مجموعه سیاسی مثل ایران. اینا همون فرهنگ سیاسی است که ما میخوایم راجبش صحبت کنیم دیگه، نه اینا ربطی به دولت که نداره، که ورای قانونه. مردم ایران چگونه به یک نفر که در یک کشور دیگه به دنیا آمده و داره راجع به مسائلشون حرف میزنه یا تصمیم میگیره واکنش نشون میدن، در آمریکا چگونه است؟ میدونین اینها اون فرهنگ سیاسی متفاوت در دو کشور هست که خب ناشی از تاریخ متفاوت، ساختار سیاسی متفاوت و مسائل روانی روانشناسی اجتماعی. اما از اون طرف ایران، دولت ایران شهروندی دوگانه رو قبول نداره. یعنی چی؟ یعنی که شما از نظر دولت ایران شهروند ایران هستید، حتی اگر برین تابعیت کشور دیگر هم قبول کنین، از نظر دولت ایران اون تابعیت بی ارزش کاملا، یعنی هیچه. به همین دلیل هست که اگر یک ایرانی آمریکایی به ایران بره و دستگیر بشه، چون که اون ایرانی محسوب میشه از نظر دولت ایران، دولت ایران به خودش اجازه میده که او رو تحت قوانین ایران بدونه و هیچ گونه همکاری با دولت دیگری نمیکنه که این تابع اون هست. آمریکا هم به دلیل اینکه میدونه که اون مسئله حقوقی در حقیقت تابعیت در ایران تابعیت دوگانه معنا نداره، بنابراین دولت آمریکا هم نمیتونه کاری برای اون انجام بده. این سال اخیر همیشه ما یه مورد داشتیم یا چند مورد داشتیم از ایرانی آمریکاییایی که در ایران گرفتار شدن. این قانون میتونه کمک بکنه به دولت ایران. حالا کاری ندارم به این موضوع، ولی میخوام بگم که در آمریکا یک چیز خیلی طبیعی هست که شما شهروند دو کشور باشید. بسیاری از کسانی که تو این تینک تنک کار میکنن شهروند کانادان، شهروند آمریکا، شهروند اروپان، شهروند آمریکان. یعنی اصلا این که شما تابعیت دوگانه داشته باشین کسی به شما، به محض اینکه شما در آمریکا اجازه کار دارین و شروع میکنین به کار کردن، احد الناس حق نداره که شما رو از گفتن چیزی و انجام چیزی باز بداره، مگر طبق قانونی که بر همه حاکمه، شهروند آمریکا و غیر شهروند آمریکا. شما به محض اینکه آمدید به عنوان قانونی در این کشور شروع کردید کار کردن، قوانینی که حاکمه بر شما حاکم خواهد شد، تبعیضی وجود نداره. در تینک تنک هم همینطوره. شما به عنوان یک تینک تنکر، به عنوان یک ژورنالیست، به عنوان یک استاد دانشگاه، اصلا مهم نیست که شهروند کدوم کشور هستین، اصلا مهم نیست تو آمریکا به دنیا آمدین یا نه. وقتی که مطلبی منتشر میکنین، اگر کسی بخواد شما رو نقد کنه، باید به محتوای نوشتتون توجه کنه. نمیتونه بگه شما چرا ایرانی هستین حق ندارین حرف بزنین. این حرف خلاف قانون اتفاقا ریسیستی و نژادپرستانه محسوب میشه.
در خیلی موارد. نکته دیگه راجع به قانون اساسی، اتفاقاً قانون اساسی در آمریکا یک سند مقدسه، یعنی که همونطور که گفتم نه فقط محتوای این قانون مهمه که خود این قانون به عنوان یک رخداد اهمیت داره. ببینید شما در جمهوری اسلامی یه حکومت درست کردین، بعد اومد براش یه قانون اساسی درست کردین، همه کشورها همینطور، همه این کشورهای دنیا وجود داشتن و بعد قانون اساسی براشون درست کردن برای اینکه نظم بدن به جامعه، برای اینکه نظم بدن به نظام سیاسی و اداری. در حقیقت قانون اساسی یعنی قوانین کلی، قوانین بنیادی، همین، نه بیشتر از این. در آمریکا قانون اساسی یک سند بنیادگذار هست، یعنی هویت آمریکا به عنوان یک هویت سیاسی وامدار این قانون اساسی است. به این دلیل هست که قانون اساسی یک سند مقدسه. یعنی چی؟ یعنی که شما میتونید قانون اساسی امندمنت هم داره، یعنی قانون اساسی بازنگری شده، یه سری در آمریکا یه سری مواد جدیدی بهش افزوده شده یا اصلاح شده، در آینده هم همیشه امکان بازنگری قانون اساسی وجود داره و فرمولش در خود قانون هم گذاشته. هیچ کس نگفته که شما حق ندارید قانون اساسی رو تغییر بدید، نه. یعنی وقتی میگیم قانون اساسی مقدسه، نه اینکه تک تک موادش مقدسه و کسی حق نداره عوضش کنه، نه، خود رخداد قانون اساسی آمریکا مقدسه، به این مفهوم که این قانون بوده که این هویت سیاسی و این کشور رو تأسیس کرده. بنابراین نقشش ورای قانون هست و بلکه نقش سیاسی و یک نقش فلسفی داره در تکوین آمریکا و هیچ منافاتی هم با این که با اون نکته که با اون نظام حقوقی که گفتیم، تفاوت نظام حقوقی اروپا، آمریکا و اروپا نداره. همه میتونن در آمریکا تینک تانک درست کنن، هیچ مشکلی نداره. شما اصولا در آمریکا همه کاری میتونید بکنید، هیچ محدودیتی برای شما وجود نداره. میتونید لابی درست کنید، میتونید تینک تانک درست کنید، میتونید هر چیزی که بخواید درست بکنید درست بکنید، تا زمانی که یه ثبت قانونی انجام بدید و یه سری مدارکی برای مالیات و اینا رو انجام بدید، هیچ مشکل نداره. شما هر مثل بیزنس میمونه، شما هر بیزنسی میتونید داشته باشید، مادامی که معلوم باشه درآمد شما کجاست، چه جوری اینو خرج کردین، چقدر مالیات دادین، هیچ محدودیتی وجود نداره. بنابراین شما در آمریکا هر کس که اقامت قانونی داره در آمریکا میتونه تینک تانک رو تأسیس بکنه. در ایران منتها این چنین نیست. در ایران به دلیل اینکه دولت خودش حق تعریف منافع ملی رو در انحصار خودش میدونه، آزادی بیان قائل نیست، تینک تانک سهل، ما حزب نداریم، حزب که سهل، رسانه نداریم، رسانه مستقل و آزاد نداریم. تینک تانک یعنی جایی که شما میتونید آزادانه حرف بزنید. اگه شما نه تنها آزادانه حرف بزنید که دولت خودش رو نیازمند میدونه به اینکه به سخن شما گوش بده. یعنی که مثلا فرض کنید ما وقتی که یک جلسه میذاریم که راجع به مسائل هسته ای ایران صحبت بکنیم، ما یک مجموعه زیادی رو از افراد دولت که راجع به این موضوع کار میکنن دعوت میکنیم که بیان تو جلسه ما شرکت کنن، به متخصصان ما گوش کنن و اینا میان و گوش میکنن. یعنی دولت خودش رو نیازمند میدونه که به حرفای متخصصان گوش بکنه، ولی اینکه ممکنه متخصصان در زمینه کاملا مخالف سیاست آمریکا در اون موضوع خاص صحبت کنن، ممکنه که نقد داشته باشن، ممکنه که راجع به پیامدهای منفیش دارن صحبت میکنن، ولی دولت موظف میدونه خودش رو که بیاد و گوش بده و از نظرات مختلف استفاده بکنه. در ایران چنین نیست. در ایران خود دولت خودش کارشناسای خودش رو داره، اطلاعات خودش رو داره، آنالیز خودش رو داره، تصمیم میگیره، میبره، میدوزه و به حرف احد الناسی هم گوش نمیکنه. اینم فقط مربوط به مسائل سیاسی نیست، در زمینه مسائل اقتصادی هم همینطوره، در زمینه مسائل محیط زیست هم همینطوره. همه چیز در درون دولته و به دلیلی که دموکراتیک نیست، در حقیقت دولت خودش رو نه تنها قدرت مطلق داره که خودش رو عقل کلا میدونه و به بیرون خودش هیچ احساس نیازی نمیکنه. در آمریکا ما نه تنها دنبال این هستیم که در این تینک تانک ها که بدونیم کارشناسان آمریکایی چی میگن، که تینک تانک ها گفتم مدام از کشورهای دیگه آدم دعوت میکنن، محقق دعوت میکنن ببینن که
از منظر اونها این مسئله چجوریه. خب مثلا از منظر من آمریکایی مسئله مثلا محیط زیست این راه حلش، بریم ببینیم که در کشور دیگه این مسئله چجوریه یا یک شخص دیگه این مسئله چگونه میبینه. ببخشید من این اسکرین رو دستکاری کردم، تغییر کردم. بنابراین این که ما همش این افق دیدمون رو باز بکنیم، هی بیشتر نگاه بکنیم، نظرات متفاوت‌تر و جدیدتر بشنویم، یک فضیلته در اینجا. ولی در ایران چنین نیست. در ایران ما فقط دنبال این هستیم که ببینیم منافع این گروه، این حزب و این دولت چجوری تأمین میشه. نکته دیگه راجع به این که این تینک‌تنک ها آیا به فیدبک کاراشون هم میپردازن؟ البته که میپردازن. ببینید در تینک‌تنک شما مثلا فرض کنید ما میخواییم ببینیم که آیا مثلا سوال اینه که آیا دولت آمریکا باید در زمینه مثلا بحران دارفور این کار A یا B رو انجام بده یا نه. یکی از کارهایی که تینک‌تنک ها میکنن اینه که برن ببینن که کشورهای دیگه که این کارو کردن کارشون چه پیامدهایی داشته، چه نتایجی داشته، پیامدهای خوبش چی بوده، پیامدهای بدش چی بوده، دولت آمریکا در موارد مشابه چه کار کرده. این اون چیزیست که گفتم کانتکست به دست دادن، یعنی این که یک کسی که داره تصمیم میگیره نمیتونه به همه اینا فکر کنه، شاید دانشش رو نداره، شاید وقتش رو نداره، ولی یک کسی که در تینک‌تنک نشسته این هم به دانشگاه دسترسی داره، هم به رسانه ها دسترسی داره، هم به آرشیو ها دسترسی داره، میتونه این بک‌گراند تاریخی، این پیش زمینه تاریخی، این سیاق تاریخی رو به دست بیاره، بگه دولت آمریکا ببینید در دو دهه پیش این کارو در اینجا کرد، این اشتباهاتش بود، این تجربیات خوبش بود، در اینجا اگر بخواد این کارو بکنه بعد از این تجربیات بتونه استفاده بکنه. در حقیقت مدام این تجربیات خود آمریکا و کشورهای دیگر رو در کارهاشون گوشزد میکنن، مطالعه میکنن، به یاد میارن، سعی میکنن از گذشته درس بگیرن. بنابراین فیدبک خیلی مهمه. اما اگر منظورتون اینه که کار نظرسنجی بکنن ببینن مردم چی فکر میکنن، معمولا تینک‌تنک ها این کار رو نمیکنن. یعنی کار نظرسنجی خودش تخصص دیگری است و مؤسسات نظرسنجی در آمریکا کل به اصطلاح یک نوع دیگه ای از مؤسسات هستند و نوع کارشون متفاوت هست و تخصصشون هم متفاوت هست.